بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفی و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. موضوع برنامه روز ما دنباله همون آداب پذیرایی و استقبال از میهمان هستش. در برنامه گذشته در مورد بعضی از آداب یا 6 ادب از آداب پذیرایی اشاره کردیم. ادب هفتم اینه که انسان خوراکی رو که برای مهمان آماده کرده بیاره و جلو مهمان بذاره. و خداوند در مورد حضرت ابراهیم می‌فرمایند که فقربه الیهم، وقتی که خوراکی رو آورد برای میهمانانش که از ملائکه بودند و حضرت ابراهیم خیال میکرد که بشر هستند و اینا میخورن و میاشمن، فقربه الیهم، به درستی که حضرت ابراهیم خودش خوراکی رو آورد و جلوی اونها گذاشت و به غلامش نگفت که بیا خوراکی رو بذار جلوی مهمانان، نه، بلکه خودش آورد و جلوی مهمانانش گذاشت. و امر دیگر اینه که صاحب خانه باید خودش غذا رو بیاره جلوی مهمان بذاره. امر دیگر قربه الیهم که در مورد حضرت ابراهیم میگه خوراکی رو جلوی اونها گذاشت، آورد جلویشون، نه که به اونها جایی گذاشت و گفت که بفرمایید اینجا. امروزه این عمل بلیغتر هست در یعنی پذیرایی کردن. مثلا ما حالا امروزه اتاق غذاخوری یا پذیرایی غیره، مجلس غیره، به حساب سفره میچینن بعد میارن به مهمانان میگن که بفرمایید. ولی اون چه که اولاتر و سزاتره که اینا ما خوراکی رو بیاریم و جلوی مهمان بذاریم، چنان که خداوند در مورد حضرت ابراهیم فرمودن. و اینه که میهمان نشسته باشه و ما خوراک بیاریم بذاریم جلوش، نه اینکه خوراک جایی بذاریم و بعد بهشون بگیم که بفرمایید و بریم خوراک بخوریم. و امروزه حالا تقریبا همه چیز دگرگون شده، همه چی عوض شده. البته این هم حالا منافات با اکرام نداره که مثلا ما بگیم حالا چون هر کس عادت خودش و بر حسب عادت هست. در زمان قدیم این گونه بوده که خوراکی رو جلوی مهمان میذاشتن. حالا امروز این عادت شده که خوراکی رو جای میذارن و از مهمان تقاضا میشه که بفرمایید و پیش به حساب غذاخوری و بیاد و اتاق غذاخوری. از دیگر آداب پذیرایی اینه که صاحب خانه اظهار خوشحالی بکنه، اظهار سعادت بکنه، با خوشرویی برخورد بکنه با میهمانانش، زیرا این عمل باعث ایجاد خوشحالی در دل میهمان میکنه. میهمان احساس میکنه که ارج و منزلتی داره وقتی که صاحب خانه با روی خوش با او برخورد بکنه. از دیگر آداب پذیرایی اینه که صاحب خانه خودش خدمت میهمانان بکنه، خودش شخصاً. پس امام بخاری در صحیح خودش یک باب خاصی داره، میگه باب اکرام الضیف و خدمته ایاه بنفسه. باب اکرام ضیف، اکرام مهمان و خدمت میهمان
به وسیله خود صاحب خانه. زیرا رسول خدا هم صلی الله علیه وسلم خودشون شخصا از میهمانانش پذیرایی میکردن و همچنین اصحاب رسول خدا و تابعین. وقتی که وفد نجاشی اومدن نزد رسول خدا صلی الله علیه وسلم، پیامبر صلی الله علیه وسلم خودشون شخصا از اونها پذیرایی کردن و پیامبر نذاشتن که کسی غیر از خودشون از اونها پذیرایی بکنن و فرمودند انهم كانوا لاصحابنا مکرمین و انا اريد ان اکافئهم علی ذلك. زیرا اونها یاران مرا گرامی داشتند و من میخواهم که پاداش این عمل اونها را بدم، خودم شخصا پاداششون رو بدم. پس دقت کنید رسول خدا چگونه عمل میکردن. سلف صالح هم وقتی که میهمانی براشون میومد، یعنی شب ضیافت انگار شب عید بود براشون، از خوشحالی و مسرتی که احساس میکردن. و صاحبخانه خودش هم باید، حالا در زمان قدیم اینطوری بود که آب میریختن رو دست میهمان و میهمان دستشو میشست. حالا امروزه که دیگه همه جا لوله کشی هست و به حساب دیگه لازم نیست که این کار انجام میشه. و امروزه باز یک عملی هست که اگر کسی که مسن هست، بزرگ هست و حالا مشکلی داره نمیتونه بلند بشه یا چیزی، میشه که این عمل رو انجام داد و براش آورد آب و رو دستش کرد تا دستشو به حساب شستشو بده. اینم از اکرام ضیف است. از دیگر آداب ضیافت و پذیرایی اینه که انسان یا صاحب ضیافت یا میهمان یا صاحب خانه نباید بیشتر از طاقت خودش و بیشتر از وضعیت مادی خودش بر خودش تحمیل بکنه، به خاطر گرامی داشته مهمان بره خودشو مقروض بکنه و بدهکار بکنه و قرض بکنه تا اینکه خوراک خاصی یا خوراک مخصوصی رو آماده بکنه. بلکه کافیه که از بهترین چیزی که تو خونه داره برای میهمان آماده بکنه و بیاره. اون چنان که حضرت ابراهیم عمل کردن و حالا اون گوساله‌ای که داشتن و تقدیم کردن. حالا اگر انسان این کارو بکنه و تکلف بکنه و بیشتر از طاقت خودش تحمیل بکنه و بر خود سختی وارد بکنه، زیرا این عمل شاید مکروه باشه که انسان این گونه عمل بکنه و شخص خودش رو بدهکار بکنه. از دیگر آداب پذیرایی، اشکال نداره که انسان برای پذیرایی از مهمان غذاهای متنوعی درست بکنه. درسته که اسلام نهی کرده از تکلف شدید. حالا اشکال نداره که ما حریص باشیم یا تلاش بکنیم که خوراکی که جلوی مهمان میذاریم متنوع باشه تا اینکه باعث این نشه که میهمان خلاصه ممکنه از یه خوراکی بعدش بیاد یه خوراکی پسند نکنه، خوراک دیگری رو پسند بکنه و تا اینکه میهمان احساس بکنه که واقعا ارج و قدر و منزلتی داره. ولی خب این نه اینکه دیگه ما 10-20 نمونه غذا بذاریم و ولخرجی های زیاد بکنیم، نه این گونه نباشه. در حد معقول و در حد به حساب بدون تکلف. از دیگر آداب پذیرایی، نشستن بعد از عشا، بعد از خوراک خوردن شب به همراه میهمان
این اشکالی در اون نیست، مباح است. از مباحات است که صاحبخانه شب زنده‌داری بکنه با اون میهمانش و باعث تسلیت خاطرش بشه. ولی باید انسان دقت بکنه که از غیبت و نمامی و اموری که خلاف شرع هست یا فیلم های مثلا دیدن فیلم های بد یا ترانه و اینها، از اینها خودداری بکنه، بلکه حالا نشستن عادی و صحبت کردن حالا در امور دنیا، در امور آخرت، اینا با هم دیگر صحبت کردن اشکالی در اون نیست. از دیگر آداب پذیرایی دادن میهمان حقش، حق میهمان رو ادا کردن، حق میهمان رو ادا کردن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه جائزته. اصحاب سوال کردن جایزش چیه؟ میگه یوم و لیله و الضیافة ثلاثة ایام فما بعد ذلك فهو صدقه ولا يحل له ان ينوي عنده حتى يخرجه. ولا يحل له ان يثوي عنده حتى يخرجه. بله، میگه که رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که کسی که ایمان به خدا و فردای آخرت داره میهمانش رو گرامی بدارد و به او جایزهش رو عطا بکنه. اصحاب گفتن جایزش چیه؟ گفتن رسول خدا صلی الله علیه و سلم یوم و لیله، یک شب و یک روز جایزه میهمانه. و ضیافت ثلاث، و پذیرایی از میهمان 3 روز است. یعنی میهمان حق داره که 3 روز در خونه کسی بمونه. فما بعد ذلك فهو، بعد از 3 روز دیگه چه؟ صدقه به حساب میاد. ولا يحل له ان يثوي عنده حتى يخرج. میگه ولی جایز نیست، حلال نیست، درست نیست که نزد او اقامت بکنه تا اینکه باعث احراج او بشه. بعضی هستن که ممکنه 1 ماه 2 ماه میاد و میگه من میهمان هستم. نه، این میهمان بهش نمیگن. پذیرایی 3 روز است، 1 روز 1 شب جایزشت و ضیافت و پذیرایی 3 روز. بیشتر از 3 روز صدقه به حساب میاد. ولی درست نیست که دیگه شخص 1 ماه 2 ماه 3 ماه بیاد و تو خونه کسی اتراق بکنه و بشینه. این درست نیست، چون ممکنه باعث احراج صاحبخانه بشه. صاحبخانه کار داره، زندگی داره. پس جایزه میهمان 1 روز و 1 شب است و ضیافتش، پذیرایی از میهمان 3 روز و 3 شب هست. حالا اگر بیشتر صاحبخانه از او پذیرایی کرد، این دیگه صدقه به حساب میاد. این دیگه بستگی به صاحبخانه داره. اگر صاحبخانه راضی است که اشکالی در اون نیست. ولی اگر صاحبخانه راضی نیست و میهمان باعث احراج شده، دیگه میهمان باید بره و دیگه مزاحم صاحبخانه نشه به اون قدر. از دیگر آداب پذیرایی جایز است که صاحبخانه اگر روزه است به خاطر میهمانش افطار بکنه و اینم البته روزه سنت هست. اگر صاحبخانه روزه سنت هست و میهمانی براش رسید، اشکالی در اون نیست که به خاطر اکرام میهمانش افطار بکنه و با او غذا بخوره. اما اگر روزه فرض باشه جایز نیست که افطار بکنه و روزش رو بخوره. از دیگر آداب پذیرایی اینه که منتظر کسی که غایب هست و نیامده نشه تا اینکه بر میهمانش سخت نشه. مثلا شما میهمان دارید و یک شخصی حالا شما منتظرش است که بیاد، هی تأخیر میکنه. لازم نیست که منتظر اون انسانی که غایب هست بشید تا اینکه میهمان
ممکنه براش سخت بشه، دشوار بشه و میهمان گرسنه است. پس اگر میهمانان حاضر شدن اومدند و غذا آماده هست، پس بهتره که به میهمانان غذا بده و منتظر کسی که غایب هست نشه و برای اون کسی که غایبه غذا بذاره تا اینکه دشوار نشه بر میهمانان. از دیگر آداب پذیرایی نیکی کردن و احسان به میهمان مدت اقامتش. یعنی ما احسان میکنیم، خوبی میکنیم به مهمانمون مدتی که پیش ماست. یعنی مکان مناسبی برای خوابش در نظر میگیریم، سعی میکنیم که بچه ها سر صدا نکنن و حوله تمیزی تقدیمش میکنیم و همچنین بالشت خوبی و حمام براش آماده میکنیم و عطر براش تهیه میکنیم، تقدیمش میکنیم و همچنین گذاشتن آینه‌ای که خودش رو نگاه بکنه و امور دیگری که باعث خدمت به مهمان هست، امور دیگری که انسان باید انجام بده. از دیگر آداب پذیرایی اینه که انسان یا صاحبخانه با میهمانانش صحبت بکنه به اون چیزی که اونها میل اون دارند. و قبل از میهمانانش نخوابه و از وقت هم شکایت نکنه که وقتی در حضورش هست که وقت دیر شده، وقت تموم شده، وقت مثلا خیلی متأخر هست و اینها. نه، بلکه یعنی خوش آمد بهشون بگه و وقتی که خداحافظی میکنه احساس به حساب این بده که مثلا خب داره ناراحت هنگامی که اونها میخوان برن و همچنین سخنی نگه که باعث وحشت اونها بشه. پس تا جایی که ممکنه باید انسان رعایت حال اونها رو انجام بده و رعایت حال اونها رو بکنه. در اینجا وقت برنامه ما به اتمام میرسه. امید است این درس اینجا مورد توجه و استفاده شما از آن قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما از آن رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.